داستان کوتاه ما فقط از آینده می ترسیم، نوشته منیرو روانی پور، خانش مهدی محجوب. ما شاعر بودیم و خاطره ای نداشتیم. هر روز بعد از ظهر، شاید از ساعت 4 توی آن خیابان جلوی کتاب فروشی می ایستادیم، حرف می زدیم، شعر می خواندیم و بحث می کردیم. هر روز همین بود که بود. کلمات دیگر حقیقی نبودند، فقط انگار مثل دسته مگس رد ما را می گرفتند و تا به کتاب فروشی می رسیدیم وز وز بالای سرمان پرواز می کردند. و بعد خسته اگر می شدیم قهوه خانه ای بود کنار کتاب فروشی که می نشستیم، چای می خوردیم و باز صدای وز وز مگس ها در قهوه خانه می پیچید تا آرواره های من خسته می شد و ما بلند می شدیم. روبروی کتاب فروشی آن طرف خیابان یک ردیف مغازه بود و خانه هایی که بالای آن مغازه ها بود و ما هرگز ندیده بودیم تا آن روز بفهمیدیم و دیدیم. شاید شنبه بود. این که میگویم شاید چون ناگهان همه ما گیج شدیم و تا امروز هم نمیدانیم که چه روزی بود و چه روزی نبود. اما این را همه ما میدانیم که قبلا نبود. نه در آن آپارتمان بالای مغازه روبروی که در کوچکش رو به خیابان باز میشد، دری که تازه می دیدیم، و نه حتی در شهر. در شهری کوچک اگر زنی باشد آن همانطور که او بود ما حتما می دانستیم. ما دنبال خاطره می گشتیم و شاعر بودیم و خاطره زنی که لباس سراسر سیاه می پوشید و روسری سیاهش را گره نمی زد، طوری که سفیدی گردنش گاهی و نه همیشه پیدا بود، توی ذهن هیچ کدام ما نبود. این را از نگاه همدیگر می فهمیدیم که برق می زد. چشمان ما آن روز برق می زد. آن روزها. اولین بار ساعت 4 بود که از خانهش بیرون آمد. صورت بیضی شکلی داشت. لبانی به هم فشرده و باریک و موهای سیاهی که حتما بلند بود. و اگر آنها را رها می کرد تا انتهای کمرش می رسید. غبار غم روی چهرهش بود و یا شاید چون سراسر سیاه می پوشید خیال کردیم که غصه دار است و ما هم غصه خوردیم. وقتی از آن طرف خیابان آمد با حرکت شیرین سر و گردنش که ماشین ها را می پایید و رفت روی کتاب فروشی، تازه یادمان آمد که باید نگاهی به کتاب ها بیاندازیم. شاید کتاب تازه آمده باشد. هر چند مدت ها بود که دیگر کتاب نمی خواندیم و داخل کتاب فروشی نمی رفتیم. آنجا بود که خیال کردیم کارهای وانگوگ را می خواهد. با صدایش گیج شده بودیم و دیگر گوش نمی داریم. و معلوم نبود که از اول هم گوش داده باشیم. فقط کلمات شفاف و درخشان توی هوا بال می زد و به این نتیجه رسیدیم که نقاش است و می خواهد سپایه و رنگ و بوم بخرد. وقتی رفت کتاب فروشی هم خالی شد. دیگر کاری نداشتیم که بمانیم. بیرون آمدیم اما انگار هم دیگر را نمی شناختیم و نمی دانستیم پیش از اینها چرا آنجا می ایستادیم و چه می گفتیم. همون روز بود انگار که از دور دیدیم در کوچک دوباره باز شد و لحظه بعد تازه پرده خانه را دیدیم که رنگ رو رفته بود و فکر کردیم که اتاق خیلی باید بزرگ باشد، چرا که اتاقهای بزرگ درهای شیشه‌ای بزرگ دارند و حتما آنجا را کارگاه نقاشیش میکرد. جایی رو به خیابان که با برآمدن آفتاب پر از نور میشد و برای نقاشی نور حتما لازم بود. فردایش که آمدیم دیدیم که پرده نوعی آویزان است، پردهی پر از مرغان دریایی. مرغانی که راهشان را گم کرده بودند، دور از دریا مانده بودند و حالا نمی دانستند به کدام جهت بروند. حرکت سر و گردن مرغان دریایی جوری بود که انگار جهت را از ما می پرسیدند و از ما می خواستند که دریا را با آنها نشان دهیم. این بود که ما راجع به مرغان دریایی حرف زدیم و بعد توی کتاب فروشی چپیدیم تا ببینیم چه کتابی درباره دریا و مرغان دریایی هست. می‌خواستیم ببینیم که مرغان دریایی چطور راهشان را پیدا می‌کنند. می‌خواستیم بدانیم و راحت شویم. یک هفته طول کشید تا دیگر از دریا و مرغان دریایی حرف نزدیم و بعد کار ما به جاهای دیگر کشید.
شاید اگر پرده کمی کوتاه نبود و ما نمیتوانستیم ساق پایش را ببینیم که معلوم بود رو به خیابان نشسته است، ما همینجور راجب مرغان دریایی حرف میزدیم. اما روز هشتم که آمدیم دیدیم نشسته است و معلوم بود رو به خیابان، چون لبه دامن سیاهش را که تا ساقا میرسید میدیدیم و دستی را که هر از گاهی چیزی را که میافتاد از روی زمین بر میداشت و ما میدانستیم حتماً قلموی‌اش افتاده و یا تکه‌ای رنگ و یا یکی از مدادهای طراحی‌اش. آن روز هوا که تاریک شد رفتیم و تا صبح ساقهای همه من تیر کشید و روز بعد زودتر آمدیم و دیدیم نیست نبود و درست ساعت 1:45 بود که پاهایش را دیدیم. آمد و روی صندلی نشست، صندلی را کمی جابجا کرد و مشغول شد. دو یا سه بار مداد و یا قلمویش افتاد. دستش را هم دیدیم، همانطور شیرین و سفید. 10 روز همانطور می ایستادیم و نگاه می کردیم. هیچ کس نمی دانست چه می کشد، اما همیشه نگاه می کردیم بلکه پرده تکانی بخورد و خورد. دیگر هر روز 1:45 می آمدیم، کنار کتاب فروشی می ایستادیم و حتی گاهی زودتر راهمان را کج می کردیم تا به قهوه خانه برسیم و چای در قهوه خانه بخوریم. مزه چای آنجا هم عوض شده بود. دیگر کسی در خانه چای نمی خورد و درست 3:16 از قهوه خانه بیرون می آمدیم و می ایستادیم همون جایی که باید ایستاده باشیم. آن روز پرده را کنار زد. روز 11 دیدیم که تابلوش را از روی سپایه برداشت، بوم دیگری روی آن گذاشت و بیان که پرده را بکشد روی صندلی نشست. ناباور به هم نگاه کردیم. چشمان همه ما برق می زد. انگار از عذابی گران راحت شده بودیم. بلند بلند نفس می کشیدیم و زیر چشمی با آنجا نگاه می کردیم. وانمود می کردیم که هوش و حواس ما به اون نیست و می دیدیم که گاهی از بوم عقب می کشد و زمانی نزدیک می شود و می دانستیم که به بیرون نگاه می کند و حتم داشتیم که دارد شکل و شمایل یکی از ماها را می کشد. این طور بود که ما حرکات و رفتار ما تکرار حرکات و رفتار روزهای قبل شد، چون خیال می کردیم اگر دیروز تا اینجا کشیده باشد که مثلا یکی از ماها دستمان را توی هوا تکان داده باشیم، دوباره باید همان حرکت را تکرار کنیم تا او بتواند تابلوش را تمام کند. و چون چیزی از نقاشی نمی دانستیم و اینکه چقدر طول می کشد تا طرحی کشیده شود و یا نقشی روی بوم جام بگیرد، به کتاب فروشی رفتیم و تمام کتاب‌های آموزش نقاشی و نقاشی و سرگذشت نقاش‌های بزرگ را خریدیم و خواندیم و تقریبا راحت بودیم و فقط یک چیز عذاب ما می داد که موهای ما همینطور بلند می شد و ریش ما در می آمد و این دیگر دست خود ما نبود. ما سعی می کردیم به هر حال همه چیز را کنترل کنیم، هر چند گاهی همین مسئله هوش و حواس ما را می گرفت، چرا که دائم به ریش و موهای همدیگر نگاه می کردیم و حرص می خوردیم و می ترسیدیم که ناگهان پرده را بکشد و تا ابد برود. و یک روز بعد از 2 ماه که ما دیگر از ایستادن در یک گوشه و تکرار حرکات و رفتارمان خسته شده بودیم، انگار فهمید که ناگهان بلند شد، تابلو را از روی سپایه برداشت و بوم دیگری به جایش گذاشت و ما این بار آن طرف مغازه ایستادیم و کاری کردیم که در نمای دیگری ما را بکشد و باز با تکرار رفتار و کردارمان کمک کردیم که کارش را بی نقص و سریع تمام کند. ما به این کار می گذشت و شبها کتاب فروشی که بسته می شد، او که بلند می شد و پرده را می کشید، همه با هم راه می افتادیم. نمی توانستیم همدیگر را رها کنیم، انگار نمی توانستیم تنها باشیم و یا می ترسیدیم که ناگهان اتفاق بیفتد و یا افتاده باشد و یک کدام از ما ندانیم. این بود که به نوبت و این نوبت رو معلوم نبود که چطور گذاشته بودیم، چون هیچ کدام از ما حرفی نزده بود. خانه یکی می نشستیم و ته شیشه ها رو در می آوردیم. اول نم نمک می نوشیدیم. هر کدام از ما نمی خواستیم بیش از دیگری بنوشیم. هر کس می خواست توش عواسش باشد تا
و بتواند کلامی از دیگری بشنود و حرفی را اگر کسی برای گفتن داشت ناشنیده نگذارد. اما هیچ کس حرفی نمی‌زد و فقط درباره رنگ و بوم و نقاشی و سزان و وانگوک و غیره آنچه به تازگی فهمیده بودیم حرف می‌زدیم و روی گوش بریده وانگوک درنگ می‌کردیم و مطمئن بودیم که لاله گوش سفید و شیرینی داشته و به خاطر همین بود که گاهی گریه می‌کردیم. دیر وقت شب هر کس گوشه‌ای می‌افتاد و تا مدت‌ها صدای آه‌های کشدار و بلند خودمان را می‌شنیدیم و می‌دانستیم که همه ما در عالم مستی، خواب و بیداری حرکات و رفتار امروزمان را مرور می‌کنیم تا فردا بتوانیم در همان وضعیت بیستیم و به کال او لطمه نزنیم. بعد از مدتی فهمیدیم که گاهی میان ساعت 2 و 1 ربع به 3 به کتاب فروشی می آید. این بود که اغلب از ساعت 1 آنجا بودیم. می آمد، سری تکان می داد، به کتاب ها نگاه می کرد، چیزی نمی خرید و ما می دیدیم که انگار دارد نگاه ما می کند. انگار می خواست همه را وارسی کند و ببیند که همه آمده ایم یا نه. این بود که دیگر بیان که حرفی بزنیم از ساعت 1 همگی آنجا بودیم و بعد از 1 هفته که ساعت 1 می آمدیم لبخندش را دیدیم. انگار راضی بود. ما هم با خودمان خندیدیم، ایستادیم و نگاه کردیم، جوری می ایستادیم که همه ما را ببینند و هر کس دلش می خواست بیشتر دیده شود. چند بار هم دیدیم که از تاکسی پیاده می شود، تاکسی یا تاکسی بار، حالا درست یادمان نیست، چون معلوم بود که بار دارند، سپایه بود و یا تخت و یا چیزی دیگر. از تاکسی بار که پیاده شد آن را به سختی با خودش می کشید. ما هم ایستاده بودیم و نگاه می کردیم و دیدیم که راننده کمکش کرد و پیش از آن که تکانی بخوریم و پا پیش بگذاریم او در کوچک را باز کرد، راه داد که راننده وسایل را بالا ببرد. ما ناباور به هم نگاه کردیم، مثل مجسمه بی حرکت ایستادیم و دیدیم که راننده که جوانی بود سیاه چارده با سبیلی پرپشت، همانطور که پولش را توی جیبش میگذاشت، از در بیرون آمد و در کوچک را پشت سرش بست و تا میخواستیم برویم با او حرف بزنیم سوار ماشینش شده بود و پا روی گاز گذاشته بود و رفته بود. آن روز بود که فهمیدیم هیچ کدام رانندگی نمیدانیم و بعدها هرچه به دنبال راننده سیاه‌چرده در شهر گشتیم او را نیافت. یک بار هم خودمان را کشیدیم روبروی دری که باز کرده بود. پله‌های کوچک و سربی و یا خاکستری و تاریک، با خودمان گفتیم که اصلا لامپ را پله‌های سوخته و هیچ کدام از ما از کار برق سر در نمی آورد. آن روز ما به لامپ‌های توی خیابان نگاه می‌کردیم و به کسانی فکر می‌کردیم که از تیرهای برق بالا می روند و سیمها را درست می کنند. تاریخ رفتنش را به خوبی به یاد داریم. روزی که همه ما ناگهان پیر شدیم و خب هیچ کدام از ما ندیده بود که برود، اما رفته بود و حتما در تاریکی شب. جمعه نرفته بود، چرا که ما جمعه ها هم گاهی پیاده و زمانی با تاکسی از آن خیابان می گذشتیم. هرچند هیچ کس نبود و پرده بسته بود و هیچ داغ پایی حتی نمی دیدیم، اما می آمدیم. وقتی که رفت، نیاز مشترک، نیاز فراموش کردن و یا دوباره دیدن او ما را به هم نزدیک کرد. با هم حرف زدیم و این بار درباره خودش و با صدای بلند. معلوم نبود چطور، اما همه فهمیده بودیم که او روزگاری کسی را دوست داشته و یا 2 نفر با هم او را دوست داشتند و در زل خوردی که بر سر او در می‌گیرد خود را به کشتن دادند و یا شاید یکی از آن دیگری را می‌کشد و آن دیگری در دادگاهی به اعدام محکوم می‌شود و او که خانه‌اش مشرف میدان اعدام بوده و هر روز با طلوع صبح بلند می‌شده تا برآمدن آفتاب را بکشد، سربازان خوابالود را دیده که آن دیگری را برای اجرای مراسم می بردن و آن دیگری پیشا پیش سربازان که می رفته نفسهای عمیق می کشیده، شاید به هوای بوی او که توی هوا بوده، و یا آن دیگری می دانسته که او هر روز صبح زود بلند می شود تا طلوع آفتاب را بکشد و چه بسا که بارها پای پنجره او تا صبح بیدار مانده بوده. اینجور بود که ما ناگهان فهمیدیم که او از آن به بعد سیاه‌پوش و عزادار خودش را وقف نقاشی کرده است
خیال دارد در شهرهای مختلف نمایشگاه بگذارد. و این بود که تمام خبرهای هنری را گوش میکردیم و میکنیم تا ببینیم در چه شهری زنی سیاه پوش نمایشگاه میگذارد. ماهای اول هر روز دست جمعی به گاراژ میرفتیم تا بپرسیم که آیا زنی نقاش و سیاه پوش میان مسافران نبوده است؟ اما حالا خیال میکنیم که باید هر روز به نوبت یکی از ما خودش را به گاراژ برساند تا وقتی مسافران پیاده میشوند نگاه کند و آمدن و نیامدن او را به گوش ما برساند. کار سختی نیست، سخت‌تر از آن چه ما میکشیم در خواب و در بیداری. گاهی بیان که به روی هم بیاوریم، دل ما میخواهد در خواب خوابمان ببرد که فکر او را نکنیم، اما در خواب همیشه بیداریم و در آن بیداری اگر بخوابیم خواب میبینیم که بیداریم و اینجور است که سخت میشود و هر روز سخت‌تر است. و او اگر میرفت بالا در را میبست و آن پرده حتی اگر تمام شیشه را میپوشان ما اینجور نمیشدیم، چون میدانیم اگر در ذهنمان پاک شود یک روز دوباره میآید و پرده کوتاهش را آویزان میکند و ما دوباره آن دوتا ساق پا را میبینیم و دستی که زیر میز خم میشود تا مدادی قلمویی را که افتاده است بردارد و آن وقت ساقهای ما دوباره تیر میکشد. هر روز که میگذرد حتی همین لحظه گذشته میشود و هیچ کس نمیتواند گذشته را تغییر دهد، یعنی نمیتواند همین لحظه امروز، فردا و روزهای نیامده را تغییر دهد. و میدانیم که ترسی که با خودمان میکشیم همیشه هست، رهایمان نمیکند، به ما عادت کرده، میترسد برود، انگار اگر برود جای دیگری ندارد که زنده بماند و نفس بکشد. این است که ما دائم میترسیم، از آینده میترسیم که همان گذشته است، میترسیم که دوباره بیاید و خیال کند که ما او را فراموش کرده‌ایم. پایان.